سلام، من پدرامم، اینجا فیلم بازه. بریم معرفی فیلم اسپایدر هد. قبل از اینکه شروع کنیم یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم روشن کنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما باخبر باشید. فیلم اسپایدر هد یک فیلم علمی تخیلی دلهره که محصول سال 2022 شبکه نتفلیکس. کارگردانی این فیلم جوزف کوشنسکی انجام داده و نویسندگی این فیلم بر عهده ردریس و ویل ورنیک بوده. جوزف کوشنسکی کارگردان این فیلم، اولین فیلمی که ساخت فیلم تران میراث بوده، بعدش فیلم فراموشی رو ساخته، فیلم تنها شجایان و آخرین فیلم هم که ساخته فیلم تاپگان ماربیک بوده. کریس همفورس بازیگر اصلی فیلم کارش رو با بازی در سریال خانه و دوری در استرالیا آغاز کرد. با آمدن به هالیوود اولین فیلمی که بازی کرد فیلم پیشتازان فضا بود. در فیلم گریز بی نقص بازی کرد و بعد برای بازی در نقش تو در مجموعه سینمای مارول انتخاب شد و این انتخاب باعث شهرت او شد. در دیگر فیلم هایی که بازی کرده میتوان فیلم سفید برفی و شکارچی، فیلم مردان سیاه پوش بین‌المللی و فیلم استخراج اشاره کرد. مارک سلر دیگر بازیگر اصل این فیلم بازیگری رو با بازی در فیلم لانه خرگوش آغاز کرد. در فیلم های تینیجری مانند فودلوز و اکنون شگفت‌انگیز بازی کرد. با بازی در فیلم ویپلش شهرت فراوانی به دست آورد. از دیگر فیلم هایی که او بازی کرده میتونم فیلم سکهای جنگی و فیلم تاپگان ماربیک اشاره کرد. خب بریم سراغ داستان فیلم. در یک زندان خاص که با زندانیان قراردادی بسته شده که با انجام یک سری آزمایشات برای آنها از دوران محکومتشون کاسته بشه و در این زندان زندانیان آزادی بیشتری دارن و با مسالمت با هم دیگه زندگی میکنن. هر روز توسط ماموران آزمایش به آنها داروهای تزریق میشه تا با استفاده از این داروها خوی مهربانتری پیدا کنند. اما یکی از زندانیان قدیمی به نام جف متوجه میشه که این همه ماجرا نیست، ماجراهای دیگری در پشت پرده قرار داره که آنها ازش خبر ندارن و تمام این آزمایش ها نتیجه سودجویی یک فرد خاصه. فیلم اسپایدر هد فیلمی که ایده خوبی داشته ولی با داستان بد و کارگردانی ضعیف نابود شده این ایده. فیلم ریتم بسیار کند و حوصله سربری داره که به شدت شما را خسته خواهد کرد و نهایتاً تا 30-40 دقیقه ابتدای فیلم تحمل خواهید کرد و بعد مشغول هر کاری خواهی شد به جز تماشای این فیلم. عملا در طول فیلم اتفاقات خاصی به وجود نمیاد. شاید میشد کل داستان فیلم رو در یک مینی سریال 30 دقیقه‌ای هم جمع کرد. شخصیت پردازی هم تو فیلم بسیار ضعیفه. عملا شما با هیچ کدوم از شخصیت ها آشنا نخواهی شد در فیلم و از پیشینشون به خوبی با خبر نمیشید. شاید تنها نقطه مثبت فیلم بازی خوب مارک سلر باشه تو این فیلم. نه، فیلم هیچی برای ارائه و تماشا نداره و عملا تماشای این فیلم وقت تلف کردنه. خب امیدوارم که از این ویدیو هم استفاده لازم رو کرده باشید. اگر دوست داشتید ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید. ممنون، تا بعد.